سلام و درود بر شما. حسین رحیمی هستم، معامله‌گر بازارهای مالی. با شما هستم با قسمتی دیگر از دوره طراحی پلن معاملاتی. توی این سری ویدیوها من قصد دارم از تجربیاتی که خودم باشون مواجه شدم در زمینه طراحی پلن و سیستم معاملاتی و معامله‌گری رو با شما به اشتراک بذارم. این دوره هیچ رفرنس خارجی نداره و رفرنسی که در این دوره استفاده شده تجربیات شخصی من هستش. پس احتمال داره که یک سری ایرادات داخلش وجود داشته باشه که قبلتر از اینکه بخوایم بهش بپردازیم من بابت این مشکلات احتمالی ازتون پوزش میطلبم. من اسلاید هایی رو آماده کردم که در خصوصشون صحبت بکنیم و اجازه بدید که اسلایدی که مربوط میشه به این موضوع رو براتون بخونم و در خصوصش صحبت بکنیم. اسم این اسلاید هستش لذت بردن از مسیر نه مقصد. براتون از رو میخونم. تشویق و جایزه دادن خودتان برای خودتان موضوعی است که میتواند باعث ایجاد انگیزه و رفع خستگی شود. درست است که اگر به سرمایه اولیه دست نزنید، ماه‌های آینده و ماه‌های بعدی سود بهتری و سود مرکبی را میتوانید تجربه بکنید، اما در بازه زمانی زیاد شما نیاز به ایستگاه‌های استراحت و یا اهرم انگیزشی خواهید داشت. حتما قسمتی از درآمد خود را روی خودتان سرمایه گذاری کنید که می تواند در هر زمینه‌ای باشد: ورزش، مسافرت، همایش، کتاب، کنسرت، خرید ساعت، موبایل، کامپیوتر، خودرو و غیره. قسمتی از این درآمد شما نتیجه حال روحی و روانی خوب شماست. پس حال بهتر می تواند در نتیجه معاملات شما تأثیر مؤثری داشته باشد و حتی سیو سود سالیانه یا فصلی اقدامی است که از استرس شما کم می کند و فعالیت و ادامه راه را آسان می کند. نکته که گفتم خدمتتون و اسلایدی که آماده کردم احتمالاً برای خیلیا بدیهی باشه، یعنی یک موضوع خیلی بدیهی هستش که شاید ارزش گفتمان هم نداشته باشه، ولی چون خیلی جاها در خصوصش مفصل صحبت نشده و احتمالاً توی پلن معاملاتی بهش توجه نمیشه و یک سری عادت‌ها تجربیاتی هستش که معامله‌گران باش مواجه میشن، من آوردم که در خصوصش صحبت بکنیم، چون که این دوره در خصوص با تجربیاتیه که یک معامله‌گر داره و نکاتی که توی پلن معاملاتی باید بهش توجه بشه. این که شما توی پلن معاملاتیتون تعریف بکنید از ایستگاه‌های سیو سود، از برداشت‌هایی که میتونید باشه برای اینکه حالتون رو بهتر بکنید، میتونه به عملکرد شما، به نتیجه‌ای که از معاملات خودتون میگیرید کمک بکنه. میتونیم در خصوصش صحبت بکنیم و مثال‌هایی رو هم بزنیم. یکی از نکاتی که وجود داره در ابتدای صحبت‌های من اینه که شما بدون هدف ترید بکنید. این به نظر من خیلی اشتباهه، این که شما هیچ هدف گذاری نداشته باشید، پلنی نداشته باشید، چه برای سوداتون چه برای سرمایه‌تون. این خیلی کار اشتباهیه و کار مشکلی هست. اگر بخوام یک مثالی رو خدمتتون بزنم، من چند ماه قبل توسط یک کمپانی دعوت شدم به همکاری بابت اینکه بخوان سرمایه‌شون رو منیج بکنن و اولین مطلبی که مطرح کردم توی جلسه و اولین نکته‌ای که در خصوصش صحبت کردیم این بود که حجم اکانت و حجم سرمایه شما انقدر هستش، انقدر دلار هست و قصد دارید که این سرمایه به چه عددی برسه و اگر به این عددی برسه حتما پلن‌هایی بابتش داشته باشید. اگر بخوام یه ذره واضح‌تر صحبت بکنم تا متوجه منظور من بشید، چون اهمیت زیادی این موضوع داره در عین حالی که شاید بی اهمیت به نظر برسه. شما شروع میکنید با یک سرمایه کار کردن. من هر دو طرفش رو مثال میزنم، هم اکانت های پراپ رو مثال میزنم، هم سرمایه شخصی رو. شما به فرض که $10,000 میارید وارد بازار مالی میکنید، مهم نیست چه بازاری باشه، میتونه بازار کریپتوکارنسی باشه، میتونه بازار فارکس باشه، میتونه بازار سرمایه باشه، میتونه بازار سهام باشه.
اگر هیچ دیدگاه تارگتی واسه خودتون نذارید، میتونه هیچ پایانی نداشته باشه اون کار شما. یعنی شما وارد یک فعالیتی شدید، وارد یک پلن معاملاتی شدید که تارگتی برای خودتون تعریف نکردید. این میتونه دچار مشکل بکنه شما را. ولی اگر در ابتدا یک تصمیم منطقی بگیرید که من دارم $10,000 وارد بازار سرمایه میکنم، اولم که حالا جلوتر متوجه میشیم که حتی این سرمایه ورودی هم جای بحث داره توی اسلایدهای آینده و جلسات آینده. حتی در خصوص این صحبت میکنیم که شما حق ندارید هر پولی رو وارد بازار مالی بکنید. نمیخوام الان بهش بپردازم. شما به هیچ عنوان حق ندارید که سرمایه‌ای که خودش داره سود میکنه و خودش سرمایه گذاری هست رو بفروشید بعد بیایید سرمایه گذاری کنید. این اشتباهه. همین دیشب بود توی جمعی بودم که صحبت از فروش طلا بود و چون اونس جهانی طلا به شدت سعودیه و دلار ایران هم متاسفانه به خاطر اشتباهات سیاست‌های داخلی کشور و جی دی پی منفی هم اگر نگیم، جی دی پی تولید ناخالص داخلی افتضاح ایران میتونه این رو نوید بده که متاسفانه دلار در ماه‌های آینده اعداد بالاتری رو ببینه اگر که تحرکات و توافقاتی انجام نشه. صحبت سر این بود که یک عزیزی میخواست مقداری طلا بفروشه با حجم قابل قبولی و بیاد باهاش کار بکنه و من در جواب بهش گفتم که شما هیچ فعالیتی در حال حاضر نمیتونی انجام بدی که عین طلا کم ریسک باشه و بتونه بهت همچین سودی رو بده. یعنی اگر ما میخوایم یک سرمایه ای رو هم وارد بازار مالی بکنیم، باید این سرمایه شناسایی شده باشه و حق نداریم هر پولی رو وارد بازار مالی بکنیم. با فروش ماشین، با فروش خونه، با فروش ملک، با فروش طلا و الی آخر. اگر بخوام این بحث که جاش اینجا نیست رو ببندم، یک مثال کوچک میزنم و تمومش میکنم. تمام انسان ها کار میکنند، تمام انسان ها هدفشون از سرمایه گذاری و سود کردن این هستش که یک خودروی خوب بخرن، یک خونه خوب بخرن و در نهایت سرمایه گذاری بکنن رو بازار طلا یا بازار سهام. و این اشتباه هستش که شما بیاید اون هدفی که تمام انسان ها دارن برای کار کردن رو بفروشید. یعنی معادله از آخر به اول قرار نیست بیاد که ما خونه رو بفروشیم، ماشین رو بفروشیم، طلا رو بفروشیم برای این که بخوایم کار بکنیم. ما کار میکنیم که اینها رو به دست بیاریم. خب من فقط خواستم این موضوع رو خیلی ساده ببندم و جلوتر چون اسلاید داریم در موردش و میخوایم خیلی مهمتر و جامعتر در خصوصی صحبت بکنیم، سعی میکنم بپردازم به لذت بردن از مسیر نه مقصد. بعد از این که این تعریف ورودی سرمایه اتفاق افتاد، من دارم در خصوص این صحبت میکنم که ما 2 راه داریم که لذت ببریم از مسیر نه مقصد، که هم مسیر پراپ رو میگم هم مسیر سرمایه شخصی. شما باید تعریف کنید که من اینقدر سرمایه آوردم، وارد بازار کردم، به طور مثال $10,000 آوردم و منطقیه که در انتهای سال این $10,000 به طور مثال، حالا اگر خیلی تریدر خوبی هم باشیم، سالیانه، حالا اگر ماهیانه 4% هم بگیریم، ماهیانه 4%، سالش یه چیزی حدود 44% بدون سود مرکب میشه و با سود مرکب فکر میکنم یه چیزی حدود 60% یا 50 خورده درصد رو میتونه رقم بزنه. یعنی $10,000 ما اگر با برنامه و پلن باشه و بشینیم روی کاغذ بیاریم و این میتونه مثلا در انتهای سال برای ما 50% 55% سود بسازه بجز تورم. تمام این نکات باید لحاظ بشه که تورم در زمانی که شما دارید با دلار کار میکنید تقریبا صفر میشه توی ایران و شما سود خالص رو میگیرید. خیلی فرق داره با اون سودی که تو بانک بهتون میگن و سودی که روی ریال اتفاق میفته. خیلی مجزاست. فرمول حساب کردنشو فکر میکنم جلوتر در موردش صحبت کردیم، نمیخوام
یه مقدار عددسازی ها تو ذهنتون اشتباه در بیاد که 4% ماهیانه خیلی عدد کمیه. شاید این رو مثلا دارم میگم توی یک کاسبی من بتونم 10% 30% سود بکنم، ولی شما به این نکته توجه نمی کنید که اون کاسب یا اون بازاری داره بهش تورم ایجاد میشه. جنسی که خریده، این لیوانی که خریده 20,000 تومن و فروخته 40,000 تومن با 100% سود، یعنی 20,000 تومن خریده 100% سود روش کرده، فروخته 40,000 تومن. این فرد کاسب، این فرد بازاری دوباره بخواد بره این لیوان رو بخره که دوباره این چرخه فروش رو انجام بده، این دفعه باید بره لیوانش رو بخره 30,000 تومن. یه تورم اینجا بهش میخوره و زمانی که بخواد از این سودش استفاده بکنه و بره یه خودرو بخره یا کالایی بخره که مربوط میشه به دلار، بعد اونجا متوجه میشید که چیزی براش نمیمونه. این پرانتزا رو من باز میکنم جهت اینکه ذهنتون یه ذره به ذهن معامله‌گری نزدیکتر بشه. توی این جمع‌هایی که با هم صحبت میکنیم، توی این گفتمان‌های خانوادگی دوستانه که شکل میگیره، من خیلی دیدم که زاویه وجود داره در خصوص میزان سودهایی که توی ترید اتفاق میفته. البته که باز هم در این مورد جلوتر به صورت جامع صحبت میکنیم، اسلاید در موردش هست که به خاطر همین توقع سود خیلی زیادی از ترید میره. نمیخوام جاشو بحثش رو اینجا باز بکنم و بریم سر صحبت خودمون. وقتی شما همه این موضوعاتی که دارم بهش اشاره میکنم رو مورد بررسی قرار بدین، به یک نکته‌ای برمیخورین که شاید من برای اینکه در انتهای سال 55% از اکانتم رو سود بگیرم خسته بشم، یعنی توان انسان نکشه و نیاز داریم که این وسط‌ها یه ایستگاه‌هایی برای خودمون تعریف بکنیم، بزنیم کنار، یه استراحت بکنیم، یه نفسی بگیریم از این سودهایی که کردیم، یه چیزی رو ببینیم، لمسش بکنیم تا انگیزه‌ای بشه برای ادامه کار. و حتی من اینجا اشاره کردم توی اسلاید برای اینکه استرس خودمون رو کم بکنیم. بله شما توی بازار کریپتوکارنسی رفتید مثلا ریپل رو خریدید، ریپل یک حرکت سعودی خیلی خوب کرده و شما سود خیلی خوبی کردید، ولی در روزهای آینده همش استرس این رو دارید که نکنه این اتفاق بیفته، نکنه دادگاه ریپل دوباره بخواد اذیت بکنه. استرس دارید، حالتون خوب نیست، دوست دارید که این سودی که کردید هم حفظ بشه، هم بتونید بیشتر سود بکنید و اینا همه شما رو اذیت میکنه. یکی از راههایی که کم میکنه از استرستون سیو سود درسته، که خود سیو سود درست و ریسک فری کردن و برداشت سرمایه تعاریف خیلی مهم و دقیقی داره که به صورت تکنیکال و فاندامنتالش رو من در دوره احتمالاً عرض تقاضا صحبتش رو خواهم کرد و این کاریه که روی چارت ما متوجه میشیم که جای دقیق و درست سیو سود کجا میتونه باشه. ولی در پلن معاملاتی هم ما میتونیم یک اعداد روندی رو برای اینکه بخوایم یک سیو سودی داشته باشیم تعریف بکنیم و همونجوری هم که بهش اشاره کردم میتونید این مبالغی که برداشت میزنید رو تا رسیدن به هدف صرف موضوعاتی بکنید که برای خودتون جذابه، یه حالی به خودتون میدید، در خصوص با فعالیت معامله گری مفیده. من اینجا نوشتم که شما میتونید هزینه بکنید برای اینکه یک همایشی رو برید، همایشی که به درد میخوره، براتون مفیده. خب این همایش ها چه در خصوص موارد روانشناسی باشه، چه در خصوص توسعه فردی باشه، چه در خصوص موارد انگیزشی باشه و چه بهتر در خصوص موارد معامله گری باشه، حال شما رو خوب میکنه. شاید یک کنسرت رفتن بتونه ذهن شما رو آرومتر بکنه، حال شما رو بهتر بکنه برای فعالیتی که از فردا میخواید از سر بگیرید. شما فرض بکنید که طی یک سالی که قرار من تا آخر سال کار بکنم و 55% تحقق بیابه، این وسط رو برای اینکه یک
خستگی ازم در بره 3 روزش رو 4 روزش رو اختصاص میدم، یک برداشت کوچیکی میزنم. اگر روندم بهتر بود و حتی اگر روندم بهتر نبود یه استراحتی میتونم بکنم، یک مسافرتی برم. این مسافرت میتونه ذهن شما رو آرومتر بکنه، فکر شما رو بازتر بکنه و الی آخر. اگر بخوام 2 تا یا 3 تا مثال بزنم، من در طول روز فعالیت‌های زیادی رو انجام میدم که برنامه ریزی شده است و این رو تجربه کردم که وقتی دارم با خستگی کار میکنم خروجی کمتری دارم. وقتی میام وسط این فعالیت‌ها وسط 1 ساعت رو خالی میکنم و فعالیتم رو انجام نمیدم و توی اون 1 ساعت استراحت میکنم و دوباره برمیگردم به ادامه انجام فعالیتام، کاملا احساس کردم که راندمان من خیلی بالاتره. یعنی خروجی که میگیرم بابت اون استراحت 1 ساعته یا نیم ساعته وسط فعالیتام خیلی بهتره. به طور مثال همین ویدیوهایی که من دارم رکورد میکنم رو زمانهایی که وقفه میندازم بین ضبط‌ها، ویدیوی جدیدتر خیلی با کیفیت تره. خودم خیلی حال بهتری دارم، اصلا خسته نیستم و میتونم خیلی راحت و پر انرژی کارم رو انجام بدم. ولی اگر بخوام پشت سر همین کار رو انجام بدم، ویدیوی 3 یا 4 اصلا تمرکز ندارم، خستگیم رو شما متوجه میشید و راندمان و خروجی کار من ضعیف میشه. پس در طول فصل معامله گری که این فصل میتونه 3 ماهه باشه، 6 ماهه باشه، 1 ساله باشه، بستگی به اون توان شما داره و این موضوع باید در پلن معاملاتی مشخص بشه که من این پلن رو طراحی کردم برای فصل معاملاتی 2 ماهه و طی این 2 ماه قصد دارم که حسابم رو 6% افزایش بدم و تازه برای اون 6% هم بایستی شما برنامه ریزی داشته باشید. این موضوعاتی که مطرح کردم در خصوص با لذت بردن از مسیر، نه اینکه شما صبر کنید به مقصد برسید. دقیقاً همین موضوع در مورد با زندگی هم صدق میکنه. ترید خیلی از موضوعاتش مشابه به زندگی ما هستش. ما اگر صبر بکنیم توی زندگی به یک مقصدهایی برسیم و بعد شروع بکنیم به لذت بردن، خیلی وقتا یک سری فرصتها رو از دست میدیم. اگر شما در جوانی و زمانی که حالتون خوبه، فیزیکتون سالمه، بدن خوبی دارید، چهره خوبی دارید، مسافرت کمتر برید یا مثلا خیلی فعالیت‌ها رو انجام ندید، بگید که من در سنین پایین میخوام به کار بپردازم، کاری که خودم هم دارم انجام میدم و بعدن حالا مثلا مسافرت رو میرم، بعدن فعالیت رو انجام میدم. شاید بعدن دیر بشه و دیگه این سلامت جسمانی رو نداشته باشید و اون کیفی که الان میتونید ببرید رو نتونید ببرید. پس درسته که یک مقصدی وجود داره که یک سری تارگت ها هر فردی برای خودش تارگت گذاری میکنه، اهدافی که برنامه ریزی میکنه، ولی در مسیر هم یه سری ایستگاه ها باید قرار بده که خسته نشه دیگه، بتونه استمرار رو بسازه. یکی از نکاتی که ببینید این ویدیوها میگم خیلی شاید بدیهی باشه، اصلا تمام صحبتهای من رو شما شاید بدونید از من بهتر، ولی بد نیست در موردش صحبت بکنیم، بد نیست موضوع رو باز بکنیم که یه سری چیزا تو ذهنمون باز بشه. وقتی میان سوال میکنن از من داخل کلاس ها و افرادی که حالا ارتباط دارن به من که میگن ما چی کار بکنیم که خسته نشیم، چی کار بکنیم که بتونیم این استمرار هر روزه رو داشته باشیم، بتونیم این دیسیپلینی رو داشته باشیم، بتونیم این روتینه رو داشته باشیم. یکی از چیزهایی که دارم در موردش صحبت میکنم دقیقاً همینه که برای خودتون یه سری پرایس ها، یک سری جوایز مشخص بکنید، به خودتون حال بدید. برای خودتون میتونید بعد از اینکه این مقدار کار کردید یه سری چیزا رو بخرید تا انگیزه بگیرید، لمس بکنید اون کاری که انجام دادید رو، میوهش رو، اون ثمرش رو ببینید. دیدن ثمره، دیدن میوه، دیدن اون خروجی کارتون بهتون انگیزه میده که بتونید
از فردا یا از روز آینده با انگیزه بهتری کار بکنید. اسلاید بعدی در خصوص این هستش که در بازارهای مالی هیچ چیزی قطعی نیست، عجول نباشید. این که طلا 100% میریزد یا بیت کوین حتما میره بالا یا از این مثال ها باید قبول کرد همه چیز آمار و احتمالات است و تنها چیزی که میتواند معامله‌گر را سودده کند مدیریت سرمایه و قدرت اجرای استراتژی است. من این جمله رو که خوندم که از خودم هست و همین الان به ذهنم رسید که یک جمله مشابه جمله من آقای البروکس بزرگ داره که میگه معامله‌گری خردمند یه همچین جمله‌ایه که از زمانی شروع میشه که شما از قطعیت بکاهید و قبول بکنید که آمار احتمالات وجود داره و از اون ور شروع بکنید به مدیریت سرمایه‌تون. جملهش دقیقاً جملهش رو درست نگفتم، ولی بطن کلام ایشون و بطن جمله ایشون این هستش که معامله‌گر درست معامله‌گریه که بیشتر تمرکز کنه روی مدیریت سرمایه‌اش، نه اینکه تحلیلش رو بخواد نگاه بکنه. بازم اسلاید فوق‌العاده‌ای از نظر من و جای بحث بسیار داره. این که هیچ 100% در بازار مالی وجود نداره. هر موقع به این نکته رسیدید از تمام وجودتون، اون موقع میتونید بگید که من دارم تبدیل میشم به یک معامله‌گر. باید قبول کرد. شما وارد یک معامله میشید و باید قبول بکنید که احتمال این که شکست بخورید هست و سناریوی شکست داشته باشید. بله، ما میایم تحلیل میکنیم ساعتها، روزها، هفتهها که بیت کوین یا طلا میتونه صعودی باشه. همین مثالی که قبلتر بهش زدم در خصوص با دلار ایران که گفتم اگر اگرم گفتم اگر تحرکات اقتصادی شکل نگیره، اگر گشایش های اتفاق نیفته، ما میتونیم دلار گرونتری رو در نتیجه داشته باشیم و بی ارزش شدن ریال رو اگر با همین روند که داریم انجام میدیم توی تولیدمون، توی اقتصادمون داشته باشیم، میتونه شکل بگیره. خیلی موضوع مهمیه که تعصب نداشته باشیم. تعصب خیلی چیز بدیه. تعصب باعث میشه که مغز شما قفل بشه. این صحبتی که دارم میکنم 1000 تا پنجره داره تو ذهن من باز میکنه. تعصب داشتن روی اعتقادات باعث میشه که شما ذهنتون بسته بشه، نمیتونید به موضوعات دیگه فکر بکنید. تعصب داشتن روی فرد یا دوستی که دارید باش رفت آمد میکنید یا معاشرت میکنید میتونه باعث ضربه بشه. تعصب داشتن روی ارز یا در کریپتوکارنسی ها، تعصب داشتن در مورد با شیت کوین ها شما سرمایه‌تون رو از دست بدید. و همیشه یک تریدر خوب میدونه که ما داریم با آمار احتمالات بازی میکنیم. یک چیزی وجود داره به نام پلن مدیریت سرمایه و ما قراره که موقعیت هایی که انجام میدیم رو مدیریت بکنیم و اگر قرار باشه ضرر بکنیم، فرصتی باشه در آینده که بشه این ضرر رو جبران کرد. و اگر این امکان رو برای خودمون نسازیم که بتونیم فرصت جبران داشته باشیم، اصلا کار عاقلانه‌ای نکردیم. هزار مطلب میشه در خصوص این موضوع صحبت کرد و من خودم در پلن‌های معاملاتیم این موضوع رو عیناً انعکاس دادم و دارم روش کار میکنم که تعصبی وجود نداره. باز هم خیلی میتونم مثال بزنم توی فعالیتایی که دارم انجام میدم برای مجموعه مختلف و مشاوره هایی که میدم، همیشه یک پلن شکستی برای خودم تعریف میکنم. یعنی یک فردی میاد هزینه میکنه، حتی دارم به این شفافیت صحبت میکنم، میاد هزینه میکنه و به من اعتماد میکنه و من از من یک مشاوره‌ای میخواد در خصوص اینکه بخواد یک فعالیتی رو انجام بده، یک سرمایه گذاری رو انجام بده. و من اولین چیزی که پیش خودم بهش فکر میکنم پلن شکسته.
خیلی حرف دردناک و حرف سختیه ها. یعنی شما فکر بکنید که یک فردی با میزان سرمایه خیلی زیادی میاد هزینه میکنه، پول میده برای گرفتن مشاوره که من در چه عددهایی مثلا روی طلا سرمایه گذاری بکنم و در کجاها خروج بکنم، و میاد یه مشاوره میگیره که نقره بخرم، طلا بخرم، پلاتینیوم بخرم یا چه سهامی بخرم، و شما دارید مشاوره میدید که مثلا برو سهام بوینگو بخر، سهام تسلا، اپل یا هر سهام دیگری رو میتونید پیشنهاد بکنید بر اساس 1000 تا دیتا که دارید، و من خودم موقعی که دارم مشاوره سوددهی رو میدم برای اینکه بخواد سود بکنه، به فکر این هم هستم که در صورت شکست چه اتفاقی میتونه بیفته. پلن ضرر رو تعریف میکنم و یکی از انتخاب‌های شخصی من برای همکاری با افراد و مجموعه ها این هستش که فردی رو باش کار بکنم که به بلوغ فکری رسیده باشه و تعصب نداشته باشه. به محض اینکه بفهمم فرد مقابل تعصب داره کنار میکشم، چون که اصلا جور در نمیاد. و از این قبیل صحبت ها اگر بشنوم که نه هرچی شما بگی سوده، اگه شما میگی بره بالا بیت کوین مگه میشه نره، از این حرفا اگر زده بشه، درسته که به طور مثال میگن هندونه زیر بغل طرف گذاشتن، یا من با این صحبت ها نباید باد بکنم یا به خودم قره بشم. بایستی حواسم جمع باشه که در نهایت من باید بهترین تصمیم رو و کم ریسک ترین تصمیم رو بگیرم. پس میدونم که هیچ چیزی در بازارهای مالی 100% نیست. همیشه پلن ضرر و شکست رو هم برای خودم تعریف میکنم که در صورت اینکه استاپ خوردم، در صورت اینکه با تمام وجود گفتم من اگر این بیزینس رو شروع بکنم موفق میشم، یک جایی با خودم فکر بکنم که اگر این بیزینس شکست بخوره یا اگر این موقعیت معاملاتی من شکست بخوره، آیا توان جبرانش رو دارم؟ چی کار بکنم که بتونم جبران بکنم؟ در این صحبته، در اینجاست که میاد و متوجه میشید که چرا مثلا تریدری که میدونه موقعیت‌های خوبی میگیره و سود میکنه چرا ریسکش 1%، چرا ریسکش 0.1%. برای اینکه اون تریدر میدونه که قطعیتی وجود نداره و اگر بخواد ریسکش رو توی هر ترید بکنه 2%، 3 تا ضرر پشت سر هم بخوره دیگه نمیتونه بلند بشه. و تمام این مفاهیم هستش که جمع میشه، پکیج میشه، یک تعریفی رو به ما میده. من اینجا یک مثالی رو هم زدم که اجازه بدید بخونم. در زمانهایی که تریدر به موفقیت اولیه‌ای رسید نباید فکر و خیال‌های نابود کننده‌ای انجام بده. به طور مثال اگر به سود 10% رسید در یک ماه، نباید طبق روند یک ماه خودش رو بسنجه که در آینده، در یک سال آینده همینطور خواهد بود، پس میتواند سرمایه کل زندگیش را ریسک بکند. ببینید شما قرار نیستش که اگر توی یه موقعیت مثلا خیلی خوب سود کردید یا یه بار رفتید یه شیت کوین خریدید سرمایه‌تون 10 برابر شد، قرار نیست این تکرار بشه. قرار نیستش که بتونید شما این رو تکرار بکنید. میتونید به تکرار نزدیک بشید و بازم آمار احتمالات، ولی قطعیتی توش وجود نداره که شما بگید چون من یک بار تونستم پس قراره که بعداً هم بتونم. چون یک ماه شما توی معاملاتتون به سود 10% رسیدید، بگید که خب من اگر این رو ماه بعد تکرار بکنم میتونم فلان ماشین رو بخرم، پس بیام مثلا خونم رو بفروشم، مثلا این وام رو بگیرم. من 1000 تا مثال دارم که طرف مثلا با سرمایه $1000 $1000 کرده $2000، گفته خب من که تونستم $1000 رو بکنم $2000، 100% گرفتم توی مثلا 10 روز. بیام این مثالی که میزنم مثال واقعی ها، ریله، که فردی رو داشتم 3 ماه دیگه عروسیش بود، پول عروسیش رو زحمت کشیده بود با همین تعریفی که من دارم، گفت خب من که سرمایه رو میتونم تو 15 روز 2 برابر بکنم. خب این پول عروسیم رو 2 برابر میکنم، با نصفش
یا با اصل پول میرم عروسی رو میگیرم، با سودش هم میریم مثلا اول زندگی رو بهتر شروع میکنیم. ببینید به هیچ عنوان نباید این فکر را به ذهنتون برسه ما قمارباز نیستیم. ما تریدر خوب تریدریه که همه المانا رو به صورت واقع بینانه و منطقی درک بکنه و اجرا بکنه و به هیچ عنوان قرار نیستش که ما ریسک های عجیب غریب بکنیم. البته که یک تکنیکی وجود داره که من هیچ موقع در مورد با این تکنیک صحبت نکردم، حتی در کلاس های حضوری، به نام تکنیک کامپاینینگ که فارسیش میشه مرکب سازی، که این تکنیک رو 2 تا از استادای من انجام میدادن و من به چشم این رو دیدم که اگر دوست دارید یه تیکش رو بدونید، البته که به شدت کار خطرناکیه و نباید من این حرف رو بزنم، کامپاینینگ خانم نورا و کامپاینینگ آقای ایف که میان ریسک های عجیب غریبی میکنن و سودهای عجیب غریبی میسازند و تمام مباحثی که من دارم در موردش صحبت میکنم میره زیر سوال و میگید که اگر شما مثلا دارم میگم این کارو بقیه افرادم کردن رو، یعنی استادای زیادی من داشتم که این کارو کردن، خود آقای خاکستر این کارو کرده، خانم نورا که خیلی دوستش دارم این کارو بارها کرده، فیلمش توی یوتیوب فکر میکنم هستش، آقای ایف کرده و میکنه حتی همین، و سلمان عزیز این کار رو انجام میده، ایرانی که باعث افتخار توی حوزه ترید، آقای سالیوان و خیلی افراد دیگه که بخوام الان اسمشون رو بگم زیادن. ولی اینا قاعده قانون دارن، یعنی تریدرهایی که به یک بلوغ فکری رسیدن از تکنیک‌هایی استفاده میکنن که شما فکر میکنید که مدیریت سرمایه گذاشته شده کنار، ولی در عین حال دارن مدیریت سرمایه‌ای انجام میدن که شما تو خوابتون هم نمیتونید متوجه بشید که داره از چه تکنیکی استفاده میکنه و چقدر لاجیکاله، چقدر منطقیه، چقدر قانونمنده و برای واو به واوش پلن دارن و شما فقط اون قسمتی رو میبینید که دیوانه‌وار دارن اکانت رو رشد میدن، ولی پشتش منطقه. این مبحث و این موضوع رو همینجا میبندم و عرضم به حضورتون که ادامه صحبت رو داشته باشیم. پس اگر ما قراره منطقی کار بکنیم، اگر قراره که آدم خردمندی باشیم، با فکری باشیم، با درکی باشیم، بتونیم امن باشیم، چه برای خودمون چه برای دیگران، باید این رو به خودمون یادآور بشیم که عجول نباشیم، تو بازار هیچ چیزی قطعی نیست و اینها رو به خودمون هی تکرار بکنیم. حتی اگر خبر ETF چه میدونم یه ارزی اومد و از اون بدتر اصلا خود پاول، آقای جورج پاول زنگ زد گفتش که فلانی من میخوام مثلا نرخ بهره رو فلان بکنم، طلا به شدت میریزه، اصلا همچین چیزی وجود نداره، قطعیت وجود نداره. ببینید رانت و این که کانال های اخبار رانتی و نمیدونم تحلیل هایی که مثلا من میدونم شما نمیدونید و اینا هم همه جوکه. یعنی اگر دیدید فردی داره از این حرفا میزنه، دنبال یا کلاه گذاشتنه یا دنبال اینه که پولی به جیب بزنه یا اینکه از بازار مالی هیچی حالیش نیست. قطعیت ما تو بازار وجود نداره که تو بعضی از این اساتید اینستاگرامی یا اینکه توی کانال های سیگنال حالا رانتی میبینیم که فلان سهام مثلا وب ملت قراره که 2 برابر بشه، ما خبری داریم که مثلا چادر ملون قراره که سهامش مثلا فلان قدر بشه یا مثلا سهام سایپا قراره انقدر بشه. ما رانت رو شاید توی ایران داشته باشیم، شاید به خاطر فسادی که توی متاسفانه مدیران وجود داره، ولی به هیچ عنوان رانت در بازار مالی بین‌الملل وجود ندارد و اگرم باشه مطمئن باشید که به ماها نمیرسه و شما با این فکر و ذهن پیش برید که شکست میتونیم بخوریم. حالا میگم توی ایران شاید مثلا شما یک پارتی داشته باشید یا یک
لابی اتفاق بیفته بگن که این مثلا زمین ها در آینده قراره که از وسطش مثلا یک اتوبانی رد بشه یا یک مرکز خریدی قراره ساخته بشه. اینجور چیزا شاید اتفاق بیفته توی کشور عزیزمون. ولی اینکه میخواید مثلا یک اتفاقی رو در خصوص با اینکه سهام ها چه اتفاق براشون میفته احتمال ما میدیم. ببینید من دارم هزار بار تکرار میکنم که با احتمال 60% 70% پیش بینی میکنیم که ما اگر انقدر سود ریسک بکنیم میتونیم در 70% انقدر سود کسب بکنیم و داریم با اعداد بازی میکنیم، میزان سودی رو پیش بینی میکنیم. در ادامه میخوام در خصوص لایف استایل و دیسیپلین صحبت بکنم، موضوعی که در معامله گری خیلی مهمه و شاید شما پست های در اینستاگرام به صورت خیلی جزئی در این موضوع مهم دیده باشید، ولی شاید مهم باشه که بپردازیم و در خصوص این موضوع صحبت بکنیم که چه تأثیری توی روند معاملاتیمون داره. آیا این موضوع شعاریه، یعنی صرفاً بابت این که یه چیزی گفته بشه، یا نه اهمیت زیادی داره؟ البته که باید خدمتتون بگم که ما داریم این مقدمات رو میگیم که جمع‌بندی بشه تا بریم سراغ مطالب مهمی که شاید از نظر نظری و از نظر تکنیکالی در پلن معاملاتی مهمتر باشه از نظر شما. یعنی ما میپردازیم به اینکه تعداد ضررهای پشت سر هم در پلن معاملاتی رو چجوری منیج بکنیم، میپردازیم به درادان، میپردازیم به پروفیت فاکتوری که میتونیم برای پلن معاملاتی بسازیم و اینایی که شاید از نظر گفتمانی اهمیت بیشتری داشته باشه از اینکه ما بخوایم مثلا در مورد با لایف استایل صحبت بکنیم. ولی همونجور که قبلا هم خدمتتون گفتم و بهش اشاره کردم، یه سری موضوعات بدیهیه ولی اهمیتشون کمتر از این نیستش که شما چه ابزاری دارید در پلن خودتون استفاده میکنید. به نظر من همه این موضوعات مهمن، بایستی بهشون فکر کرد و انجامشون داد. در خصوص لایف استایل و دیسیپلین باید خدمتتون بگم که معامله گری شغلیه که از نظر من شما اول باید خودتون رو، شخصیت خودتون رو، زندگی خودتون رو بهش نظم بدید، ارتقا پیدا بکنید تا بتونید در بازار مالی هم به موفقیت برسید. و یکی از مواردی که من باعث شد از این فعالیت خوشم بیاد اینه که فرد معامله‌گر نیاز داره که ارتقا پیدا بکنه، چه از نظر دانش، چه از نظر تکنیکا، چه از نظر لایف استایل و دیسیپلین. وقتی که شما ورزش میکنید هورمون هایی ترشح میشه که شما از من بهتر بلدید و میدونید احتمالاً، که باعث میشه روند کاری شما در فعالیت های روزمره بهتر باشه. شما وقتی که دارید از مواد مخدر استفاده میکنید عملکردتون پایین میاد و اختلال ایجاد میکنه توی تصمیم گیری ها. یکی از دلایلی که در رانندگی وقتی شما حالت عادی نداشته باشید جریمه میشید دقیقاً همین موضوعی که فردی که حالت عادی نداره و از مواد مخدر استفاده کرده قدرت تصمیم گیریش پایین تره، یعنی ریاکشنی که میتونه نشون بده در مواجهه با خطر یا تصمیم گیری خیلی ضعیفتر از فردی هستش که به صورت سالم داره کار انجام میده. ترید هم کمتر از این نیست، حتی مهمتر هم هست. خیلی جاها شما باید تصمیم درست بگیری، به موقع بگیری. خیلی جاها شما نیاز داری که ذهنت فرش باشه، تازه باشه، بتونه هندل بکنه موضوعات رو. و برای اینکه ما بتونیم خروجی خوبی داشته باشیم نیاز داره حال بدنیمون، فیزیکیمون خوب باشه. نیاز داریم که از نظر منتالی و از نظر ذهنی هم فرد آگاهی باشیم، فرد توانمندی باشیم. و البته که در خصوص فکر در جلسه بعدی و ویدیو بعدی بیشتر صحبت کنیم، ولی اینجا در خصوص لایف استایل و دیسیپلین میخوام صحبت بکنم. اجازه بدید از رو بخونیم و در خصوصش صحبت بکنیم. یکی از دلایل موفقیت در معامله گری روتین و عادتهای زندگی و روزمره شماست.
که معاملات شما رو تحت تاثیر خود قرار میده. اصلا غیر از این نیست. یعنی اگر تو ذهنتون دارید فکر میکنید که لایف استایل چقدر میتونه تأثیر بذاره، تأثیرش مستقیمه و اگر شما نتونید نظم خاصی رو برقرار بکنید توی زندگی خودتون، توی دیسیپلین خودتون، امکان نداره بتونید با ذهنی آروم و آگاه و صاف برید به تریدتون برسید. پس تمام این موضوعات هم باید در پلن معاملاتی تعریف بشه. تغذیه‌ای که دارید، ورزشی که میکنید، ساعت خوابی، روابطتون و هر نکته‌ای که مربوط میشه به لایف استایل. به طور مثال دایره افراد اطرافتان در کیفیت نگرش شما اثر گذار است. در این زمینه ضرب المثلی داریم که میگه اگر شما با 5 کلاغ بپرید، 6مین کلاغ شما هستید. اگر شما با 5 عقاب بپرید، 6مین عقاب شما هستید. این قضیه کاملا صدق میکنه و من این موضوع رو بارها و بارها تو زندگیم تجربه کردم. به محض اینکه وارد جمعی شدم یا به طور عادی و عادتی دوستی وارد لایف استایل و زندگی من شده یا افرادی وارد زندگی من شدن که این افراد از نظر نگرشی، از نظر رفتاری، از نظر عادتی خوب نبودن یا پسندیده نبودن، افت خودم رو به چشم دیدم، یعنی خروجی های خودم رو به چشم دیدم. ولی وقتی شما وارد یک جمعی میشید، وارد یک محیطی میشید که این محیط پر از آدم‌های موفق، آدم‌هایی که بیزینس‌های مختلفی دارن، کارهای مختلفی دارن انجام میدن، صبح که در حال خوردن صبحونه هستن، در خصوص مثلا معاملات ملکی بزرگ، در مورد با سرمایه گذاری موفق، در مورد با افکار خوب صحبت میکنن، شما در همون لحظه سقف ذهنیتون، سقف مالیتون میاد بالا، نگرشاتون بهتر میشه، منطقی تر میتونید صحبت بکنید، فکر بکنید. و وقتی میبینید که تو محیطتون افراد موفقی هستن که به طور مثال همشون دکترا دارن، گرفتن مدرک دکترا برای شما خیلی آسون تره تا زمانی که شما در محیطی باشید که همشون دیپلم داشته باشن و شما میگید که خب الان که همه دیپلم دارن، من اگر لیسانس داشته باشم خیلی خوبم، خیلی خفنم. در حالی که شما اگر دور و برتون همه دکتر باشن، به اون لیسانس خودتون کمتر فکر میکنید و احساس میکنید که باید ارتقا پیدا بکنید و خودتون رو به حداقل مثلا فوق لیسانس برسونید. البته که استثناءاتی هم وجود داره ها. مثال نقص هم میشه آورد که میتونه آدم با اون عزت نفس و اعتماد به نفسی که درون خودش وجود داره حتی از این موضوع هم خارج بشه و هزار عجوبه توی تاریخ داشتیم که این رو رد کردن که میشه در محیط‌های ضعیف هم رشد کرد. بذارید یه مثال بزنم. ما نزدیکی‌های خونمون، اگر یه مثال عامیانه و دوستانه بزنم، یک کافه خیلی بزرگی هست، خیلی کافهش بزرگه، من فقط از جلوش رد میشم و اوایل نمیدونستم این کافه است، به خاطر اینکه هیچ تابلویی نداره، هیچ چی نداره، فقط شیشه هایی که داره ماته و یه سری افراد میبینم که میرن تو میان بیرون، هیچ چیز دیگه ای نداره. و بعدم فهمیدم کافه است. الان بهتون میگم چرا. و میدیدم که مثلا افراد خیلی زیادی میان روزانه 4 ساعت 5 ساعت توی این محیط قرار میگیرن و یه چیز حدود 30% زندگیشون داره به صورت دیسیپلین و لایف استایلشون اینه که اصلا میان توی این محیط و میرن خونه، دوباره فردا همین، دوباره فردا همین. بعد متوجه شدم که اینا میان توی این محیط و توی این کافه بازی مافیا انجام میدن. نه اینکه من مخالف بازی کردن و مخالف مافیا باشم، من میگم برای لایف استایل وقتی شما روزانه 4 ساعت خودت رو قرار میدی توی محیطی که افرادی وارد اون جمع هستن و وارد اون جمع میشن که احتمالاً نه کار دارن، نه آینده دارن، نه به این فکر میکنن که زندگی وجود داره، 4 ساعت رو میان اختصاص میدن بابت اینکه یک بازی انجام بدن، اونم هر روز، حتما شما چیزی عایدت نمیشه.
حتما شما تو اون محیط نمیتونی برداشتی بکنی رشدی اتفاق بیفته. حالا افرادی هم که اگر بخوام قضیه مافیا اون کافر رو ببندم، افرادی هم که اونجا بودن همه سننا بالا، یعنی نه اینکه مثلا جوونای 13 14 ساله، نه، افرادی که مثلا 30 سالشه، 35 سالشه، 40 سالشه و میان مثلا از ساعت 4 بعد از ظهر میان تو کافه تا ساعت چه می‌دونم 10 شب 8 شب. از این مثالا خیلی زیاده. یعنی اگر لایف استایل این شکلی باشه عائده ای ازش در نمیاد. یا من افرادی رو میبینم که با هم دوستن، سر یک ساعتی که میشه خب کی بریم مثلا کنار هم بشینیم، مثلا این بشینیم با همه برای شما آشناست. حالا اینکه شما هر روز با هم دیگه بشینید این خروجی به شما نمیده. امروز نشستید، فرد هفته 3 بار دارن میشینن کنار هم. این محیط ها، این سبک زندگی، این لایف استایل ازش خروجی تریدری در نمیاد. ولی در مقابل من باز هم جمع هایی رو میشناسم که من مثلا توی یکی از جمع هایی که خیلی لذت هم میبرم، حالا یکی از اقوامم هستش، تا کنار هم میشینیم آخر شب ها، ساعت مثلا ساعت 10 شب بعد از شام تا 11 شب کنار همین به عنوان مثلا شب نشینی، اونم مثلا شاید ماهی یک بار. اولین کاری که میکنیم یک موضوعی رو مطرح میکنیم، در خصوصش شروع میکنیم صحبت کردن و چقدر ارتقا و چقدر اطلاعات من میگیرم. مثلا شروع میکنیم میگیم که خب نگرش مثلا در خصوص با دنیای موازی، در مورد با سیاه‌چاله، در مورد با پیدایش انسان، در مورد با مذهب، در مورد با کتاب، حتی نگرش در مورد با مثلا کتاب حکمت چیه، برداشتی که از کتاب مثلا مرگ ایوان ایلیچ گرفتی چیه. وقتی مثلا شروع میکنیم به بحث کردن یا مثلا در خصوص اصلا حتی ترید، آدم رشد پیدا میکنه، یه سری ایده ها میگیره، یه سری ایده ها میده و ارتقا پیدا میکنه. من منظورم، حالا دارم مثال هایی میزنم از این که لایف استایل شما میتونه تاثیرگذار باشه، دیسیپلین شما میتونه تاثیرگذار باشه. اینکه صبح سر یه تایم خاصی از خواب بلند میشید با حال خوب، یه موزیک مخصوصی رو طبق عادت گوش میدید، یا کسایی که اینستاگرام من رو دارن میدونن که من هفته 4 روز حداقل سپاسگزاری و شکرگزاری و حتی توی استوریا شیر هم میکنم. کتاب سپاسگزاری رو فکر میکنم تا الان 6 دفعه تمام کردم. یه سری تمرین های 30 روزه داره که بابت سپاسگزاری و حال خوبه تموم کردم دوباره و کانال های یوتیوبی دارم که دنبال میکنم بابت ذهن آگاهی، بابت سپاسگزاری، بابت ارتقای عزت نفس و هزار تا چیز دیگه. برای زندگی سعی کردم یک برنامه ریزی داشته باشم، یک خطوطی رو برای خودم تعریف بکنم. یا اجازه بدید از روی خودم اصلا بردارم این مثال ها رو و کلی صحبت بکنم. فرد معامله‌گر باید برای خودش یک حد و حدودی رو، یک سری خطوطی رو تعریف بکنه که بتونه ارتقا پیدا بکنه، که در نتیجه اون طرز فکر و ارتقا بتونه ترید بهتری رو از خودش نشون بده. در ادامه نوشتم شما اگر با فرد معامله‌گر نوب نابکاری ارتباط بگیرید باعث نزول کارایی شما خواهد شد و برعکس. پس در انتخاب روابط خود در حوزه ترید مراقبت بکنید. مثال به شدت واضحیه. شما فکر بکنید که دارید توی پراپ FTMO کار میکنید، توی یکی از رنکینگ های تاپ ترید دارید فعالیت میکنید، بعد شما فکر کنید که مثلا دارید داو جونز هم ترید میکنید. پس چی شد؟ دارید تو FTMO داو جونز ترید میکنید و با سبک مثلا والیوم هم دارید کار میکنید. بعد یه رفیقی دوست داشتنی هم هست، این داره تو کریپتو کار میکنه، توی صرافی مثلا دارم میگم، توی صرافی مثلا دسته 3 داره سواب میکنه، مثلا پنکیک سواب داره ترید میکنه، شیت کوین هم ترید میکنه. شما در کنار هم قرار بگیرید سمه.
یعنی ذهنیت اون، افکار اون، استراتژی اون، دیدگاه اون به معامله گری یک دنیای دیگه‌ایه، دنیای شما یک چیز دیگه است. و اگر این کنار هم بودن اتفاق بیفته، یک تأثیر فیزیکی اتفاق میفته که اجازه بدید در خصوصش صحبت بکنم. من همیشه به این اعتقاد دارم که اگر شما از 100% یک انسانی باشید که 70 باشید، یک حالا عددی من دارم کلی میگم، شما اگر 70 باشید توی هر چیزی ها، توی مهارتتون، توی زندگیتون، توی بحث مالی، توی اخلاق، شما اگر عدد 70 باشید و در کنار یک آدمی قرار بگیرید که این فرد دوم که کنارش هستید 30 باشه توی همون موضوعی که هر چیزی میتونه باشه، بعد از گذر یک مدت کم کم این فردی که 30 بوده میاد بالا، میشه 40، 35، 40، 45 و شمایی که 70 بودید شروع میکنید به کم شدن، میشید 65، 60 تا به یه جایی میرسه که مثل هم میشید، کفه های ترازو در کنار هم قرار میگیره. چه بهتر که حالا که این رو میدونید و چه بهتر که بیاییم معکوسش رو انجام بدیم. یعنی مایی که توی یک سری موضوعات 30 هستیم، بریم در کنار یک فردی قرار بگیریم که این فرد 70 تا بتونیم خودمون رو بالا بکشیم. موقعیت‌های شغلی برام پیش میاد که یک فردی مثلا میگه که ما میخوایم در بازار کریپتو کار بکنیم و در مقابل یک موقعیت شغلی دیگه هستش که در بازار آپشنال و فیوچرز یا ایمنی بهم پیشنهاد میشه. خب من میرم اون پیشنهاد ایمنیه رو قبول میکنم، بازار سهامه رو قبول میکنم که میدونم من که خب خیلی بیشتر کریپتو رو تسلط دارم. من اگر کریپتو 30 باشه من 70م، اونو قورتش میدم، برام کار فعالیت آسونیه. ولی من دوست ندارم این اتفاق بیفته، دوست دارم خودم رو ارتقا بدم. پس میرم وارد یک فازی میشم که در کنار این که دارم کار میکنم یک رشدی هم برام بسازه و ساخته بشه. فعالیت‌های اجتماعی یا روتین‌های زندگی، نظم داشتن، مسئولیت پذیری و غیره باعث حال خوب و احساس بهتر و در نتیجه معامله بهتر خواهد شد. در این خصوص موارد بسیاری است که میتوان در خصوصش یک دوره جداگانه برگزار کرد و واقعا هم همینه. ما میتونیم ساعت‌ها در مورد تک تک این موضوعات صحبت بکنیم. باز هم من یادمه که چند وقت پیش که با یکی از افرادی که توی بازار مالی موفق بود صحبت میکردم، توی جمعی بودیم، بهش گفتم که قبول داری اینکه آدم غذا چی بخوره، ناهار چی بخوره یا صبحونش چی باشه توی تریدش میتونه تأثیر بذاره؟ و مثلا نشستیم نیم ساعت در مورد با این صحبت کردیم. صحبت خوبیه این، تاثیرگذاری این که آیا من این چیزی که من دارم بهش فکر میکنم درسته، آیا یک فرد موفق دیگه هم بهش اعتقاد داره که آیا من مثلا دارم میگم صبح کله پاچه خورده باشم یا نهار به طور مثال آبگوشت خورده باشم، آیا میتونم ترید خوبی داشته باشم؟ یا اگر من بیام صبحونه بیام یک اوتمیلی بخورم یا صبحونه بیام یک وعده کم قند، بذارید اینجوری بگم که خیلی خوشگل‌تر بشه تا انسولین کمتری تو بدن من ترشح بشه، مصرف بکنم، آیا من میتونم بهتر کار بکنم؟ علم ثابت کرده که سلول‌های خاکستری مغز از چی تغذیه میکنن تا بتونن راندمان بهتری داشته باشن. پس صحبت‌های من همچین نامربوط هم نیست که شما اگر مواد غذایی مصرف بکنید میتونه در روند فعالیت چند ساعت آینده شما تأثیر مستقیم بذاره. و اینکه اگر شما در دیدن فیلم هایی که دارید میبینید، فیلم های مثلا نامناسبی انتخاب بکنید، سریال های نامناسبی انتخاب بکنید که مثلا افسرده بشید، حال بد بهتون داده بشه، و از این دسته از فیلم ها و سریال ها کم هم نیستن که خب مثلا حالا شما فکر بکنید که
فردا میخواید برید سر کار، دیشبم حالا یک قسمتی از یک سریال دیدید که خیلی دارک بوده، خیلی وحشتناک بوده و حالتون بده دیگه، اگر هم بگید نه خب دارید خودتون گول میزنید، ولی در کنارش میتونید مثلا پادکست هایی ببینید که حالتون رو خوب بکنه، فیلم هایی ببینید که حال خودتون رو خوب بکنید. اینا همه تصمیم گیرایی هستش که به صورت ناخودآگاه تأثیر میذاره. یه پروپاگاندایی هستش که شاید تأثیرش توی اون لحظه دیده نشه ولی میتونه خیلی تأثیر بذاره روی معامله‌گر شما. خوابیدن، جایی که میخوابید، نوع بالشی که استفاده میکنید، نمیدونم نوع پوششی که دارید و هزار مثال هست در خصوص لایف استایل و دیسیپلین که میتونه در ترید شما و معامله گری شما تاثیر بذاره. من نمیخوام ویدیو بیشتر از این سنگین بشه وگرنه خیلی مطلب هستش که به صورت ریز من بیام تک به تک با فکت هایی که وجود داره، با منطق هایی که وجود داره بهتون بگم که اگر مثلا فلان فعالیت رو انجام بدید میتونه تریدر بهتری از شما ساخته بشه، اگر شما مثلا این فعالیت رو انجام ندید نمیتونید توی تریدر بهتری بشید. اجازه بدید که در همین جا این ویدیو رو به اتمام برسونیم، ولی خواهشی که از شما دارم این هستش که توی این موضوع تحقیق بکنید و این ویدیو رو به عنوان یک سرنخ ببینید و در موردش تحقیق بکنید، در موردش کار بکنید، در پلن خودتون، در پلن سالیانه خودتون، در اهداف زندگیتون، در روتین های زندگیتون انعکاسش بدید. مطمئن باشید که توی تریدتون هم میتونه تأثیر گذار باشه. امیدوارم که این ویدیو هم براتون مفید بوده باشه. در انتهای ویدیو اگر دوست داشتید حتما سری ویدیوها رو به دوستان خودتون پیشنهاد بدید تا انگیزه هم برای ما بشه. روزتون بخیر باشه، پرسود و پربرکت باشید.